آقا چند بار تا حالا شده که محصولی رو آنلاین بخرین و ازش راضی نباشین برین و براش یه نقد منفی بنویسین؟ چند بار شده برین برای محصولی که ازش راضی بودین نقد مثبت بنویسین؟ اگه اختلاف این دوتا عدد خیلی زیاده باید بگم این اختلاف به ظاهر ساده یه چیز عمیق‌تر در مورد روابطمون با آدم‌ها، حالا چه دوستامون چه همکارا نشون میده. سلام به همه. امروز میخوایم در مورد این صحبت کنیم که چطور فیدبک بیشتر و بهتری به آدمای اطرافمون بدیم، حالا چه دوستامون چه کسایی که باهاشون تو محیط کار در ارتباطیم. اول بیایم یه خورده در مورد این موضوع صحبت کنیم که چرا اینقدر نقد منفی متداوله. موضوع فقط خالی کردن ناامیدیمون نیست، در واقع این پدیده روانشناسی به اسم نگاتیویتی بایس هستش که به این موضوع میپردازه که مردم تجربیات منفی رو دقیق تر به خاطر میسپرن و حتی انگیزه بیشتری برای به اشتراک گذاری اونو به یه جورایی اخطار دادن به دیگران دارن. طبیعی هم هستش، احساس میکنیم بهمون خیانت شده و اگه دقت کنیم ببینید برای نوشتن نقد واسه یه محصول خیلی سریعتر وارد عمل میشیم وقتی برامون اون تجربه ناامید کننده بوده. وقتی مثبت بوده میگیم خب باید می بود دیگه، ولی این موضوع رو با دیگران به اشتراک نمیذاریم. چی میشه آخرش؟ وقتی یکی به اون صفحه محصول سر میزنه فقط با یه مجموعی از انتقادات مواجهه، حجم زیادی از نکات منفی که آدم سریع از خرید ناامید میشه. حالا همینو بست بدیم به رفتار با آدم‌های اطرافمون. چی میشه اگه فقط در مورد همکارامون از بدی‌ها بگیم، از نکات منفی بگیم، از کاستی‌ها بگیم؟ بقیه رو نسبت به اون آدم ناامید میکنیم چون فرض بقیه اینه که خب اگه نکته مثبتی بود میگفت دیگه، ولی الان داریم میبینیم لزوما اینجوری نیست. حالا بیاین از خرید آنلاین برگردیم به زندگی واقعی. این عادت اشتراک نقد منفی تاثیر خودشو تو محیط کار و حتی زندگی شخصی ما هم میذاره. ما تو این حالت همیشه در حال تمرکز روی نکات منفی و کنار گذاشتن نکات مثبت هستیم. اشتباه نکنیم، من نمیگم نکات منفی رو به جاش بذاریم کنار، قرار نیست به خودمون و دیگران دروغ بگیم. فقط باید توجه کنیم که اهمیت دیدن نکات مثبت کمتر از نکات منفی نیستش. حالا تأثیر این رفتار تو روابط شخصی و کاری، حتی تصویری که خودمون داریم چیه؟ همه میدونیم گرفتن تایید مساویه با افزایش اعتماد به نفس و بیشتر شدن انگیزه. حالا نقد مثبت رو حذف کنیم میشه رابطه خنثی. اگه بیایم فقط نقد منفی بگیم نتیجهش میشه کاهش اعتماد به نفس و از دست دادن انگیزه تا حدی که ممکنه که به برن اوت هم منجر بشه. شما ممکنه توی شرکتی کار کنین که سیستم نظردهی 360 درجه داشته باشه. چی میگین در مورد بقیه؟ فقط نکات مثبت؟ فقط نکات منفی؟ چطور خودتون آماده میکنید که منصفانه در مورد آدم‌ها عملکردشون حرف بزنید؟ قطعاً اگه حتی خودتون این کارو بلد نباشین از مدیرتون انتظار دارین که یه جوری فقط نقاط ضعفتون رو نبینه، نه؟ پس میبینید که همه این رفتارها به هم مرتبطه. خب همه اینا قبول، چی کار کنیم بتونیم تو این قضیه بهتر عمل کنیم؟ شاید باورتون نشه ولی راه پیشرفت برای من تمرین نوشتن نقد برای همه محصولاتی بوده که آنلاین میخرم، حالا یا سرویس هایی که استفاده میکنم. مهم نیست پرواز بوده، هتل بوده، اکانت نتفلیکس بوده یا قرص ماشین ظرفشویی آنلاین خریدم. تلاش برای نوشتن نقد برای تک تک این خریدها باعث شده که من شخصا بتونم سریعتر، راحتتر و به نظر خودم منصفانه تر نقد کنم. حتما ایمیل سرویس های مختلف دریافت کردین که توش ازتون خواستن نظرتون رو در مورد خدماتشون بگین و شاید هم مثل من قبلا فکر میکردین یا حتی الان فکر میکنید که اصلا کی میخونه اینا رو. شاید حق با شما باشه، خودم هم خیلی اوقات بسته به اون برند همین فکر رو میکنم، ولی از این فرصت استفاده کنین و فیدبک بدین. میبینین که اوایل ممکنه انتخاب کلمات، جملات و لحن مشکل باشه یا حداقل کمی چالش برانگیز، ولی وقتی این کارو بارها و بارها انجام بدین تفاوت رو در راحت‌تر نوشتن میبینی. این تمرین روی کارمون هم میتونه تاثیر بذاره. چرا دفعه اول نوشتن سخته؟ چون نمیدونیم چطور نکات منفی و مثبت رو طبقه بندی کنیم، نمیدونیم دنبال چی بگردیم. این چیزیه که تو مسیر یاد میگیریم و بهتر میشیم. حالا اگه مثل من تو حوزه نرم افزار حالا یا به طور کلی تولید محصول فعالید، میبینید که چقدر سریعتر میتونید نکات منفی و مثبت یه محصول رو جدا کنین و ببینین. میتونین راحت‌تر ایده‌های جدید رو برای یه محصول بررسی و ارزش گذاری کنین. چی بهتر از این؟ یکی از کارهای دیگه‌ای که میتونین تو محیط کارتون انجام بدین ایجاد کانالی برای قدردانی آدم‌ها از هم دیگه است. من توی شرکتی کار میکردم که یه کانالی توی اسلک به نام اپریشیشنز داشتیم.
اونجا هر کسی میتونست از بقیه به هر دلیلی تشکر کنه، حالا کاری و غیر کاری. مثلا میتونست بگه من از سارا متشکرم، به من تو رفع فلان مشکل کمک کرد، دم الکس گرم، آهنگای قشنگ معرفی میکنه، یا مثلا پیمان چه تیشرت قشنگی پوشیده. این رو هم بگم قطعا اینجوری نیست که شما امروز این کانال رو بزنی همه مشغول تشکر بشن، راه طولانیه، فقط نیاز به 1-2 نفر داوطلب داره، راه میفته زود. خب فکرشو میکردین گذاشتن چند دقیقه وقت برای نوشتن یه نقد خوب برای محصول چقدر روی کار و زندگیمون میتونه تاثیر بذاره؟ به شخصه فکر میکنم با تمرین بیشتر روی این قضیه میتونیم به جای فقط پایین کشیدن بقیه قدردانی و همدردی بیشتری باهاشون داشته باشیم و نفعش رو هم همه با هم ببریم. خوشحال میشم اگه شما هم نظری دارید پایین کامنت کنید. این بود امروز ما دیگه، نمرش با شما. فعلا.